سلام دوستان گرامی، آیا خسته شده اید که هیچ فالوور شما زیاد نمی شود در اینستاگرام یا کامنت و لایک نمیگیره پست ویدیوهای شما و خیلی از طریقه و روشی را در یوتیوب در گوگل سرچ کردین که یکی از اینا کار نکرده؟ پس حالا در این ویدیو روش کامل فالو، لایک، کامنت را بر شما یاد میدهم. پس با ما باشید تا آخر از این ویدیو. در اینجا من دو اپ ضرورت دارم، یکی از اینستاگرام لایک، دوم از توپ فالو. خب اینستاگرام لایک به خاطر چی؟ اینستاگرام لایک به خاطر از این که ما میخوایم در طریق از این اینستاگرام لایک ما یک دو یا سه اکانت، چند اکانت فیکی که من خواسته باشم از طریق از این ما جور کردم میتونم. خب اکانت فیک، در این اکانت فیکی که جور میشه فون نمبر یا ایمیل آدرس ضرورت نداره، فقط یوزر نیم و پاسوردی که وقت جور کردن از این اکانت پس اونمو بر ما کافی است، به خاطر که اکانت فیک میخوایم. و پالیش توپ فالو که است، توپ فالو به خاطر چی است؟ توپ فالو به خاطر از این است که ما میتونیم این اکانت فیک خود را در اینجا لوگین کنیم و از طریق از این کوین بر ما جنریت میشه و کوین چه قسمی جنریت میشه که این یک بوت است که اکانت فیک ما را گرفته در این اکانت های دیگر فالو میکنه و در بدل از او هر فالو بر ما 2 الی 4 کوینز میده و او کوین که پیش ما جمع شوه از طریق از اون کوین ما میتونیم به خود فالوور یا لایک کامنت به خود یا به دوست خود با هر کس دیگه فقط یوزر نیم شما نوشته کرده برشان فالوور یا فرستاده میتونیم. خب سر اینستاگرام لایک کلیک بکنید. اگر شما نو دانلود کرده باشید فقط دو آپشن بر شما میده، یکی create account and or login account, these two things and that's it. خب پس ما میایم در اینجا سر پروفایل کلیک کردم. اینجا یک دانه اکانت فیک آلریدی ما جور کردیم. خب در پیشوی شما ما یک دانه اکانت دیگه جور میکنیم که به شما معلوم شود که واقعا این کار میکنه. خب در اینجا ما چندین اکانت های فیک دارم، ما میخوام یک اکانت نو جور بکنم. سر اید اکانت کلیک کردم. در اینجا قسمی که شما میبینید login into existing account and create new account، ما میخوام نیو اکانت جور کنم از خاطر create new account. خب در اینجا نام از ما میخواید، ما یک نامی که مثلا با ما آشنا باشه، مثلا علی خان ما میتونم، چون علی خان بر ما آسان تر میآید. خب اونا ما گرفته که در اینجا ما یک پاسورد برزی میتونم. پاسورد از این اکانت ها باید داشته باشین دوستان گرامی که بعدا اگر شما چندین اکانت فیک جور میکنین از طریق از این آپشن، پس پاسورد شدن یک قسم بمانین، چون بعدا اکانت های فیک پاسورد اکثر دوستان ما شاید بگید پاسورد یاد من نمیمانه یا فراموشان میشه به خاطر میکس میشه. از یک پاسورد به کلشان بمانید، مشکل نیست، به خاطر اکانت فیک است اینا. next کردیم. در اینجا complete sign up می و add new phone or email. خب در اینجا ما complete sign up کلیک میکنم و شماره تلفن یا کدام ایمیل خود همراهش رجیستر نمیکنم، فقط complete sign up کلیک کردم. منتظر می باشیم که لوگین شوه. در اینجا از ما میخواد که یک پروفایل پیکچر ما اپلود بکنم. فعلا ما میخوایم که در داخل اینستاگرام داخل شوم. از اونجا ما میخوام یک دو سه پست بکنم تا که اینستاگرام معلوم شود که اکانت فیک نیست. اگر ما اما قسمی بگذاریم کار مشکلی نیست. خب اگر ما سریزی کوین جنریت کنیم باز باید برای اینستاگرام که معلوم شود که یک اکانت اوریجینال است. بس فعلا من اسکیپ میکنم. و در اینجا سابق یه آپشن نبود که ببینید در اینجا یک اکانت فیک ما جور کردیم، او اکانت فیک فعلا بر ما اینجا باز شد، در حالی که باید اکانتی که نو جور کردیم او باز شود. اگر قسمی یه آپشن به شما میآید پیش به من نمی آمد، این آپشن فعلا در اینستاگرام لایک میآید یک ایرر واری است. اگه قسمی کدام آپشن است هیچ مشکل نیست، شما بیاید سر login into another accounts از کلیک بکو. در اینجا ببین پایین علی 9 اینی اکانت بود که ما امی در پیشو شما مجور کردم. سر ما کلیک میکنیم که لوگین شوه. اگه از اون طریق نشد این از این طریق شما میتونید لوگین کنید.
اکانت های فیک دیگه هم در اینجا پیش ما هست. یک دو تاش از خودم هست که کلش اکانت فیک هست. خب این قسمی که شما میبینید می اکانتی که من پیشوی شما ما باز کردم، این باز شده. این در بالا شما دیده میتونید که این نام شما است. در اینجا یک دو عکس یا سه عکس باید اپلود بکنید، فقط به خاطر ازی که ریگولاریتی اینستاگرام پوره شوه، معلوم شد که حداقل همی یک حقیقی اکانت است. بیخی ایتو نیست که فیکس کمپانی نه عکس داره چیز نداره. و یک گپ دیگه، یک بایو شما میتونید از طریق چت جی پی تی یا از طریق گوگل شما اگه بایو سرچ کنید فور اینستاگرام اکانتس، اونجا خیلی زیاد اکانت امو بایو فیسبوکی زیاد پیدا میشه. از اونجا میتونید که یک بایو برید از اونجا کپی کنید اینجا پیست بکنید. و یک ما میخوایم یک دو قطعه عکس اینجا اپلود بکنیم. زوزو میتونید دو قطعه عکس یا ویدیو هر چیزی که خواسته باشین زوزو اپلود بکنید، بس خلاص. یک دانه اپلود شد. ما یک پروفایل پیکچرم دهی میخوایم که یک پروفایل پیکچرم باشه. ما اینه میره میخوایم پروفایل پیکچر ازی باشه. خب میره also share this picture as a post. اینه کلیک کردم اوکی. خب پیش ما فعلا دو پست آمد و میتونین پروفایل پیکچر ما رو دیده و یک پست دیگه، یک دو سه دانه پست دیگه هم شما میتونید، مشکل نیست. خب بخاطر از اینکه ویدیو طولانی میشه ما ایرزوز میکنم. خب شما میتونید یک بایم که زیاد کنید. حال ما میایم در اپ تاپ فالو که شما میتونید در چه قسمی رو لوگین کنید و در اینجا چه قسمی کوین جنریت کنید. خب در اینجا شما قسمی که میبینید تاپ فالو پیش ما است. ما ایره انستال کردیم و شما ما لینکش در دیسکریپشن بر شما میدهم و همچنین شما میتونید در کانال تلگرام ما این را دانلود از اونجا شما دانلود بکنید این را. خب در سر تاپ فالو ما کلیک میکنم. خب یک اپ در شما باشه، اگر چقدر کوینی که شما جنریت کرده باشین، اگر این اپ دیلیت شده که از شما پس او کوین از دست شما میره، پس محتاط باشید. خب در اینجا روبوت دیتکشن هست. اینو ما کلیک میکنم که I'm not robot. خب اینجا یک پازل وار یک سیستم برمیته، بعض وقتا نمیته بعض وقتا میته. اینه میره ما میکنم که در کجاسی. ایره ما وریفای کنم. اینه وریفای شد و get order. خب you will receive 10 more. خب یک چیز از go to app میکنیم. خب sign in with Instagram. خب اکانتی که فیک جور کرده بودیم در اینجا ما اونا رو گرفته sign in میکنیم. اینجا پیش من accept ایره accept میکنم، IP address وغیره میره. در اینجا ما اکانت فیک که بود پیش من نامش ما میگیرم به نام علی 9 ما میگیرم می نویسم. خب قسمی که شما میبینید go to the app اینا پیش من علی 98 این همون اکانت پیش من باز شده و در اینجا شما میتونید دیده پروفایل پیکچر از اونمو یک قسم از اونمو اکانت است که در پیش شما با جور کردم. خب در اینجا این آپشن استارت نیست، سرزی که کلیک بکنید فعلا شما در بالا ببینید. در اینجا شما که قسمی میبینید 179 کوین پیش ما هست، ولی چه قسمی کوین چطور اکایی اینجا پایین شما ببینید فالوورز هست. در فالوورز که ما بیایم اینجا شما میتونید دیده که در 400 کوین شما میتونید 50 فالوور بخرید، در 800 کوین امیتو 100 فالوور. اما قسمی آخرینش که از 2000 فالوور میتونید در 16000 کوین. شما خود 16000 کوین چطور 16000 کوین میتونید که 10 دانه اکانت فیک جور کنید و فقط اینجا دی سلکت تارگت که از سلکت تارگت که از اینجا شما میتونید انتر د یوزر نیم هر کسی که میخواین بر فالو روان کنید و اکانت خودتان اکانتی کسی دیگه باشه فقط او رو کلیک میکنید و روان میکنید. ظرف تقریبا 10 دقیقه یا 5 دقیقه فالوورها در اکانت اضافه شده.
خب در تاسک آپشن تاسک که هست در اینجا 179 کوینز ما در پیشوی شما دارم. فعلا ما ایره کلیک میکنم، قسمی که هست همه قسمی ما میگذار میره و ما ایره استارت میکنم. خب استارت شده پیش ما. فعلا اینجا شما میبینید این پروسس شده میره. این پروسس یعنی چی؟ این پروسس یعنی یک اکانت ای بود که است دمی علی 9 یعنی اکانت فیک ما که دی فالو میکنه و دمی یک وقت سک فالو کرد و 4 کوین در بدل زبر ما داد و او در بالا 179 و فعلا 183 شد. صحیح است؟ همین قسمی این تو شد. خب حالا یک دانه اکانت شما تونستین لوگین کرده. ما اگر بخوام یک اکانت دیگر لوگین کنیم چه قسمی؟ بیاید در اد اکانت، در اد اکانت یک یوزر نیم دیگه. فعلا ما یوزر نیم در یاد من نیست، ما اکانت های فیک چندین دانه است. پیش ما یک دانه اکانت دیگر هم میخوایم از اینجا بگیرم. ما فعلا میخوایم که ما این اکانت رو میخوایم بگیرم. خب پاسورد از اینجا ما انتر میکنم و بعدش لوگین. خب منتظر می باشیم این لوگین شو و اکانت سابقم که اون تیار لوگین از اینجا. خب در اینجا قسم میبینید علی اکانتی که قبلا بوده پیش ما 36 کوین جنریت کرده و می قسمی جنریت کرده میره و یک باید باشه که اینستاگرام بعض وقتا یک اکانت ها را که است بین میسازه به خاطر 1 ساعت 2 ساعت یا 8 ساعت 12 ساعت بین میسازه. سابقه این آپشن میخی نبود، حالا این آپشن پیدا شده که بین میسازه. یگانه مشکلی که اینمی است. ولی اگر کدام اکانت سابقه خیلی سابقه داشته باشید و یوزلس باشه بیکار باشه میتونین او را استفاده کنین. به خاطر اکانت سابقه اینستاگرام باز میگه که نه یک اکانت سابقه است، این فیک نیست. ولی اگر نو باشه شاید که زود بعد از جنریت کردن چند کوین بین شوه، به خاطر موقتی البته بین میشه. خوب و در اینجا آپشن فالو را کلیک بکنید. در اینجا چند قسم است که اگر این همی اکانت شما دیگه جای کامنت بنویسه برای شما 2 کوین میده، اگه لایک کنه 1 کوین میده، اگه استوری رو ویو کنه برای شما 1 کوین، همین ولی در فالو برای شما 4 کوین میده. خب در اینجا آپشن فالوور رو برای شما گفتم که قسمی فالوور روان میشه و در آپشن پست اینجا یک یوزر نیم و نامش نوشته که هر یوزر نیم که باشه. مثلا ما میخوایم در اکانت خودم ما لایک روان کنم. در پیش شما به خاطر از یکی که یاد نشان دان میدم دیگر رو شما نگوین که او چه قسمی رو من نفهمیدم. فعلا اینو میتونین دیده که در اینجا یک چند ویدیویی که بود ما قسمی اپلود کرده بودم. اینجا مثلا خب ریکوست لایک، ریکوست کامنت روان میکنی یا لایک روان میکنی. ما مثلا میخوایم لایک. خب در اینجا ببینید قیمت لایک چند است. 400 با 400 کوین شما 100 لایک روان کرده میتونید. به قسمی 200 300 تا 2000. قسمی که فالوورز یک سیستم از کلشان هم یک قسم است. ولی شما کامنت میتونید کامنت. خب در اینجا در آپشن کامنت کم جداست. در آپشن کامنت میتونید در اینجا کامنت از طرف خود نوشته کنید. اینی کامنت ها در اونجا برای صحیح است. اینی کامنت ها چه قسمی مثلا نوشته میکنم نایس پلس مثلا گود مثلا واو. اینی آپشن ها مثلا ایموجی هر چیزی که باشه. باز در اینجا شما تک مارک میگن که اینمی کامنت ها برای و selected و در مای کامنتس میگم congratulation. اما از اینجا بی کامنت ها زیاد است. اگه میخواین که greeting کامنت ها سی کامنت order در اینجا مثلا اینی کامنت ها رو من کلیک کردم. خب مینیمم باید 10 دانه میگه سلکت باشه. من 10 دانه سلکت کردم. خب order کامنتس 144 باید 12 کامنتس فور 144. 12 کامنت تو میتونی با 144 کوین گرفته. صحیح است. اگر شما کلیک بکنید 12 کامنت رفت. خب در اینجا فعلا شما 2 کامنت میبینید. صحیح است. ما امین پروفایل با شما نشان میدهم. امین پست پروفایل امی تمیل از این ویدیو رو شما دیده میتونید.
2 کامنت فعلا هستن. صحیح است؟ و در اینجا 123 پیش من ماند. چقدر که من کوین جنریت کرده بودم از او باقی ماندهش تا اون کامنت رفت و این ماند پیش من. صحیح است؟ و در اینجا خب بعضی اکانت ها که است در زیرو می باشه ای زیاد نمیشه، پس ایره باز چی کنید شما ایره باز کنید و ایره دوباره آن کنید که پس جنریت کنه. بعض وقتایی که جنریت نمیکنه، مثلا این اکانت تو میال جنریت کرده نمیره، از این قسمی باز کنید یا پس آن بکنید میشه. خب ما حالا میایم در اینستاگرام خودمون که کدام یکی بود، این ویدیویی بود که سرزی ما کامنت روان کردم. نه حالا 15 ببینین 2 دانه کامنت بود یا 3 دانه کامنت بود همه قدر. حالا ببینید اما کامنت هایی که ما دادیم اون همون کامنت ها آمده میبینید. و اینی اکانت هایی که با شما آمده کل اکانت های فیک است، بوت است. how is family و رندم یک قسم اکانت چیز آمده کامنت آمده. این کامنت ها که است ما خودم روان نکردیم. شما 1-2 دانه اولش کامنت های اوریجینال است یا 1 دانه اولش دیگه کامنت های کلش از طریق زینمی روان کردم. اگه میخواین که در نوتیفیکیشن بار ببینید که واقعا آمده، در نوتیفیکیشن بار ما میایم اینه اینجا شما میتونید دیده و تایم شما دیده میتونید که در چقدر وقت کامنت ها بر ما آمده. پس اگر این تریک بر شما یک فایده مند ثابت شده، صفحه را سابسکرایب بکنید و لایک یادتان نرود. و اگر در کدام جای براتان مشکل بود کامنت مشکلتان رو بنویسید، انشاءالله ما باز سرش صحبت میکنیم. تا ویدیوی بعدی، الله نگهدار.